میخوایم آنلاین بفروشیم، سایت بزنیم یا پیج اینستاگرام. توی این قسمت فوربو میخوام در مورد شرایط فعلی این دوتا بستر توی ایران صحبت بکنم و بگم که برای شروع بهتر از کدوم استفاده کنیم. سلام، من رضا توکلی ام و مرسی که فوربو رو نگاه میکنید. قسمت 143 آنلاین شاپ، سایت یا اینستاگرام. الان توی زمانی هستیم که میشه ادعا کرد که هر کسی میتونه برای خودش کسب و کار داشته باشه، یه بیزینس داشته باشه. ابزارهای آنلاین به ما دارن کمک میکنن که فرایند ساختن، فرایند داشتن و همینطور مدیریت کردن یک کسب و کار خیلی راحت تر از قبل باشه. به نسبت 10-15 سال پیش آنلاین فروختن خیلی راحت تر شده. به نسبت 4-5 سال پیش آنلاین فروختن خیلی راحت تر شده. صرفاً هم بخش تکنیکال قضیه راحت‌تر نشده. اعتماد مردم به خرید آنلاین بیشتر شده و این قضیه کمک کرده که در مجموع آنلاین فروختن و آنلاین خریدن محصول تبدیل به یک عمل کاملا عادی و عمومی بشه. فروشگاه‌های اینترنتی مثل دیجیکالا و همینطور بامیلو در زمان شروع کسب و کارها و استارتاپ‌ها توی ایران تاثیر زیادی روی این موضوع گذاشتن و بعد از چندین سال با اومدن سوشال مدیا دیگه خرید آنلاین کم کم راهش رو به هر خونه‌ای باز کرد. جدا از خرید، فروختن به شکل آنلاین هم برای خیلی از آدم‌ها جذابیت ایجاد کرده. به واسطه شبکه‌های اجتماعی مثل اینستاگرام داشتن یک صفحه فروشگاهی دیگه چیز سختی نیست و هر کسی میتونه در واقع توی 5 دقیقه اون رو بسازه. پس راه انداختن یک فروشگاه اینترنتی در اینستاگرام یا به قول خود اینستاگرامی ها آنلاین شاپ از لحاظ تکنیکی کار سختی نیست. اعتماد مردم هم نسبت به خرید آنلاین بیشتر شده و وقتی به کسی به صورت رندوم بیای بگی یه چیز رو بیا آنلاین بخر، دیگه اینطوری نیست که بگه آنلاین خریدن چیه، آنلاین چیه، اصلا آنلاین خریدن درست نیست، پولتون رو میخورن، اصلا نمیفرستن، اینا الکیه، این جنساشون فیکه و از این حرفا. این حرفا رو در واقع داریم کمتر میشنویم. اما اینجا یک مسئله مهم وجود داره. اونم اینه که داشتن یک پیج فروشگاهی توی اینستاگرام، داشتن یک آنلاین شاپ اینستاگرامی به معنای داشتن یک فروشگاه اینترنتی به شکل درست حسابی و رسمیش نیست. من توی اپیزودهای قبلی پادکست و سالهای گذشته بارها به این موضوع اشاره کردم که ما برای داشتن یک کسب و کار رسمی باید بستر کسب و کارمون رو روی یک سایت اینترنتی بذاریم، نه سوشال مدیا، نه اینستاگرام، نه تلگرام. اما توی همین 4-5 سال گذشته که من اپیزودهای فصل دوم پادکست رو ضبط می‌کردم، اتفاقات زیادی افتاده. اتفاقات زیادی توی دنیای کسب و کار و شرایط فعلی ایران افتاده که من مجبور شدم یک سری از قسمت‌های پادکست رو آپدیت کنم. توی اپیزود 141 توی ویدیوی قبلی در مورد شروع کسب و کار با مدل محصول محتوایی گفتم که برید سراغ سوشال مدیا. نظرم رو کاملاً عوض کردم و پیشنهاد کردم که اگر میخواید تولید کننده محتوا باشید، مخصوصا محتوای ویدیویی، داشتن سایت اینترنتی برای شما در این لحظه انتخاب خوبی نیست و بهتره که از سوشال مدیا استفاده بکنید. توی این قسمت میخوام حالا به صورت مشخص در مورد فروش آنلاین و راه اندازی آنلاین شاپ بگم. اول خیلی خلاصه بگم که فروش آنلاین یعنی چی؟ وقتی میگیم آنلاین بفروشیم به معنای واقعیش یعنی باید چی کار کنیم؟ آنلاین فروختن اینطوریه که شما محصولاتتون رو توی یک سایت اینترنتی قرار میدید. کاربر بدون اینکه با شما ارتباطی بگیره خودش مستقل میاد محصولات رو میبینه، بینشون مقایسه میکنه، یکی رو انتخاب میکنه، به سبد خریدش اضافه میکنه، مشخصاتش رو وارد میکنه، بعد روی پرداخت میزنه، به درگاه پرداخت میره، اطلاعات بانکیشو وارد میکنه، تایید میکنه و سفارشش توی سایت شما ثبت میشه. و بعد شما میرید توی بخش سفارشات سایتتون و میبینید که آره آقا یا خانم ایکس مثلا اومده چی سفارش داده و بعد پروسه پردازش سفارشش رو انجام میدید. این یعنی فروش آنلاین. حالا هرچی ما بیایم این مراحل رو کمتر کنیم، یه چیزی ازش کم کنیم، داریم معنای فروش آنلاین رو خراب میکنیم. اینکه کاربر بیاد در مورد 2 مدل محصول با شخص شما یا حالا ادمین پیجی که دارید صحبت بکنه، مدام بالا پایین بکنه، بخواد تخفیف بگیره، سوالهایی بپرسه که ممکنه خیلی از مشتری‌ها از شما بپرسن و بخواید بهش جواب بدید،
بعدن آدرسش رو بفرسته، شما شماره کارتی براش بفرستید، پرداخت کنه، اسکرین شات بگیره بفرسته، بعد شما تایید بکنید. اینا دیگه فروش آنلاین نیست، اینا یک مدل دیگه ای از فروش تلفنی میتونه حتی باشه. بعد شما زمانی میتونید به این شکل کار کنید که 2 تا مشتری داشته باشید، 5 تا مشتری داشته باشید، اصلا 10 تا مشتری داشته باشید. اگر مشتریای شما مثلا بره روی اوردر مثلا 500 نفر، روی 1000 نفر بیان به سراغ شما، دیگه نمیتونید به راحتی به همه اونا جواب بدید. ولی توی سایت فروشگاهی میشه. اونجا تمامی این مراحل توی یک پروسه واقعا آنلاین داره انجام میشه و کسی قرار نیست برای ثبت تک تک سفارش ها کاری انجام بده. من با همین روی کرد، با همین منطق در واقع میگفتم که ما حتما برای فروش آنلاین باید یک سایت اینترنتی داشته باشیم. اما مهمترین بخش این پروسه آنلاین، یعنی اون درگاه پرداخت، اون درگاهی که با قیمت محصول ما قیمت رو به کاربر نشون میده، پول رو از کاربر میگیره، تایید میکنه و بعد تاییدیش رو به سایت ما میفرسته و کاربر رو برمیگردونه به سایت، الان دسترسی بهش خیلی راحت نیست. تا 4-5 سال پیش شما با استفاده از یک سری درگاه پرداخت واسط که شرکت‌هایی مثل زرینپال اون رو ارائه میدادن، واقعا میتونستید توی یک روز کار درگاهتون رو اوکی بکنید و روی سایت نصبش بکنید و فروش آنلاین رو از لحاظ تکنیکی استارت بزنید. ولی دیگه اینطوری نیست. برای داشتن درگاه پرداخت یک سری مجوزها و چیزهایی لازمه که یکم کار رو برای شروع سخت‌تر از قبل کردن. شما قبل از همه این چیزها نیاز به کد مالیاتی دارید که نیاز به جواز کسب داره، نیاز به اجاره نامه یا سند مالکیت جایی که هستید داره، نیاز به گواهی اداره امور مالیاتی داره. اگر شرکت ثبت کردید نیاز به تمامی مدارک شرکت داره، نیاز به اسناد شناسایی تمام افراد اون شرکت داره، نیاز به گواهی امضای مالکین شرکت توی دفترخونه رسمی داره، نیاز به قبض آب و برق و گاز داره و چیزای دیگه. اینا همش برای داشتن کد مالیاتیه. بعد که شما این کد رو گرفتید، باید برید سراغ اینماد یا نماد اعتماد الکترونیک. اونجا هم باز باید کلی مدرک آپلود بکنید، کسب و کارتون رو مشخص بکنید تا برید توی فرایند احراز هویت که بعدش احتمال داره یک سری مجوز جدید به شما بگن که باید بگیرید و شما رو پاس میدن به جایی به اسم ساماندهی وزارت ارشاد که باید برید ببینید چه مدرکی، چه گواهی، چه مجوزی رو باید از چه ارگان و چه سازمانی بگیرید. مثلا سایت فوربو که یک سایت آموزشی بود باید مجوز نشر آنلاین یا نشر برخط رو میگرفت که لازمش این بود که یک گواهی رو بره از فنی حرفه‌ای اون حوزه‌ای که داره کار میکنه بگیره. بعد که این مدارک رو تحویل دادید و تایید شدید، تازه میرسید به غول مرحله آخر، جایی که باید برید سراغ بانکی که میخواید ازش درگاه پرداخت اینترنتی بگیرید، بانکی که PSP ارائه بده، بانکی که در واقع خدمات پرداخت داشته باشه، Payment Service Provider باشه. بعد اونجا باید مجوز شغلی یا در واقع پروانه کسب یا جواز کار مرتبط با حوزه سایتتون رو ارائه بدید. اون نماد الکترونیک و اون کد مالیاتیتون رو بدید. از وزارت سمت مجوز بگیرید. مدارک هویتی خودتون رو بدید. محل شرکت یا اقامتگاه قانونی خودتون رو تایید بکنید و چیزای دیگه تا این درگاه پرداخت هم اوکی بشه. توی پرانتز بگم که اگر از درگاه پرداخت‌های واسط استفاده بکنید، این کارها رو لازم نیست انجام بدید. این بانک رفتن و این پروسه‌ای که برای تیکه آخرش گفتم رو درگاه پرداخت‌های واسط یا در واقع پرداخت یارها میتونن برای شما انجام بدن. این مراحل آخری که گفتم برای گرفتن درگاه پرداخت مستقیم هست. درگاه پرداخت مستقیم اون درگاهیه که توی صفحه پرداخت توی سایت شاپرک شما اسم و لوگوی کسب و کار سایتی که دارید ازش خرید میکنید رو میبینید. یه سری درگاه هست که اونجا اسم اون سایتی که دارید ازش اسم سایتی که در واقع دارید ازش خرید میکنید و بهش پرداخت میکنید رو نمیبینید. مثلا میبینید نوشته زرینپال، نوشته پیپینگ. اینا در واقع درگاه پرداخت های واسط هستن. تفاوتش در واقع توی اینه.
از لحاظ زیرساختی هم طبیعتاً پول اول میره تو حساب اونا و بعد اونا به شما پرداختش میکنن، ولی توی درگاه پرداخت مستقیم پول مستقیما داره به حساب بانکی شما واریز میشه. پروسه گرفتن درگاه پرداخت و همینطور اینماد و همینطور کد مالیاتی همش روی هم داره پروسه سختی رو جلوی ما قرار میده. باز هم در نهایت اگر شما بخواید یک فروشگاه اینترنتی رسمی داشته باشید، یک فروشگاه اینترنتی واقعی بر بستر یک سایت داشته باشید، مجبورید که به سمت این کارا برید. ولی توی این اپیزود، توی این قسمت من میخوام در مورد شروع کسب و کار صحبت بکنم. همونطوری که توی اپیزود قبل در مورد تولید محتوا، سوشال مدیا رو معرفی کردم، الان میخوام اینستاگرام رو برای شروع یک آنلاین شاپ، برای شروع یک فروشگاه اینترنتی پیشنهاد کنم. توی اولین قدم ها شما باید تمرکزتون روی نحوه ارائه محصول باشه، نه این کارهای اداری که برای مجوز باید انجام بدید. به همین خاطر پیشنهادم اینه که کارتون رو روی سوشال مدیا استارت بزنید، ولی حتما به سمت فروشگاه اینترنتی واقعی هم برید. طبیعتا وقتی مشتری های شما در واقع زیاد بشه، خیلی کار رو براتون راحت تر میکنه و داشتن یک سایت کمک میکنه که سفارشاتتون رو از اون طریق راحت تر دریافت بکنید. اینکه مشتری های شما، بازدید کننده های پیج شما ببینن که شما سایت هم دارید و از اون طریق هم دارید کارتون رو پیش میبرید، میتونه خودش عاملی باشه که اعتماد بیشتری به شما بکنن. ولی شما معرفی محصولتون و حتی فروش‌های اولیه خودتون رو میتونید با سوشال مدیا و مخصوصا اینستاگرام اون رو تجربه بکنید. اگر محصول شما طوری هست که بتونید نحوه کارکرد اون رو به شکل تصویری و ویدیویی نشون بدید، اینستاگرام بهترین جا برای معرفی محصولتونه. مثلا توی حوزه پوشاک این نشون دادن، این نحوه در واقع کارکرد و کاربردی که اون محصول داره خیلی راحته. کافیه که مثلا لباس‌ها و چیزایی که دارید رو تن مانکن بکنید و در عمل نشون بدید که کاربر با خرید محصول در واقع داره چه چیزی رو دریافت میکنه. اینطوری راحت تر میتونید بفروشید. برعکس سایت، اینستاگرام جای گذاشتن عکسای رسمی، عکسای خشک و رسمی از محصول نیست. عاملی که میتونه توی فروش شما خیلی موثر باشه اینه که نشون بدید محصول شما داره چه کاری رو انجام میده و چه نیازی رو رفع میکنه. خیلی ساده و مشخص نشونش بدید. اگر لوازم خونه میفروشید، لوازم آشپزخونه میفروشید، به جای تو دست گرفتن و توضیح دادن در مورد محصول، اگر بیایید کاربردش رو در عمل نشون بدید، خیلی نتیجه بهتری میتونید بگیرید. پیشنهاد میکنم که قسمت قبلی رو هم که در مورد تولید محتوا بود ببینید و بشنوید. اونجا در مورد سازوکار نمایش ویدیو توضیح دادم که میتونید اون رو حتما ببینید. اینجا هم اگر بتونید ویدیوهای خلاقانه از محصولتون در واقع آماده بکنید، شانس دیده شدن رو از طریق قسمت اینستاگرام ریلز دارید. اینطوری میتونید کلی مخاطب و همینطور مشتری احتمالی به دست بیارید. در مورد انواع مشتری من توی یک قسمت به صورت جداگانه توضیح دادم که اگر دوست داشتید میتونید اون رو هم ببینید. پس الان با توجه به شرایطی که برای راه انداختن یک فروشگاه اینترنتی وجود داره، من برای فروش آنلاین محصول هم دارم اینستاگرام و رسانه‌های اجتماعی رو به جای سایت پیشنهاد میدم. چیزی که توی اپیزودهای 4-5 سال پیش کاملا ردش میکردم رو الان دارم پیشنهاد میکنم که حداقل برای شروع در این لحظه، در زمان ضبط این اپیزود، میتونید از اینستاگرام برای فروش محصول استفاده کنید. سعی کنید اعتماد مشتریای اولیه‌تون رو جلب بکنید و کاری بکنید که به کسب و کارتون اعتماد بکنن و اون رو دوست داشته باشن. اگر دوست داشتید بیشتر در مورد موضوعات مربوط به فروشگاه اینترنتی صحبت بکنم، حتما توی کامنت ها بهم بگید. اگر سوالی، نظری، پیشنهادی هم داشتید، خوشحال میشم که اون رو بشنوم. توی پادکست فوربو توی هر قسمت من در مورد یکی از موضوعات مربوط به کسب و کارهای اینترنتی و دیجیتال مارکتینگ صحبت میکنم. داستان کسب و کارهای مختلف رو هم توی فصل 7 پادکست داریم که اگر دوست داشتید میتونید اون رو هم توی اپ های پادکست، توی کست باکس، اپل پادکست و اسپاتیفای بشنوید. برای اطلاع از هر چیزی که به فوربو مربوط میشه میتونید به سایت forbodm.com سر بزنید. من رضا توکلی ام و مرسی که تا انتهای این ویدیو رو نگاه کردید.